بعضی انسان ها میگن که فلانی هم به سیاست داخل شد، از حرفای سیاسی خسته شدیم، سیاست دیگه بحث سیاست و سیاست بازی و اینها رو پیش ما نگو. یک نکته متوجه باشیم، ما دو نوع سیاست داریم. یک هفته فکر میکنم انشالله ارتباط به همین موضوع سیاست اسلامی صحبت شد، یک اشاره مختصری. دو نوع سیاست داریم، یک سیاست دینی اسلامی قرآنی داریم، یک سیاست پوچ بیفایده. امین که نمیگن سیاست خواهر مادر نداره، و همون سیاست پوچه، سیاست چمه، فریبه، حیله، سیاست شیطانیه. این سیاست رد مردوده. اما یک سیاست قرآنیه، یک سیاست دینیه. در اینجا شما ببینیم الله سبحانه و تعالی میگه کان الناس امة واحده، امت ملت واحد بودن، مردم ها یک گروه بودن، همه موحد بودن. بین از اینا اختلاف که آمد الله چی را فرستاد؟ فبعث الله النبیین، پیامبران فرستاد، مبشرین و منذرین، بیم دهنده و مژده دهنده، به همراه کتاب. حضرت موسی هم کتابی که داشت کتاب از سیاست بود. حضرت موسی، حضرت عیسی، حضرت داوود، انبیایی که صحف بر اینا نازل شده بود، و رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم، اینها وقتی که کتاب نازل شد همه کتب آسمانی سیاست دینی داشتن. اینا به چی واسطه آمده بودن؟ لیحکم بین الناس، تا حکم کنن بین کی؟ بین مردمان. حکمت از این حکم گرفته شده. وقتی ما میگیم حکمت سیاسته. انبیا چه کار میکردن؟ لیحکم بین الناس. در سوره مائده نمیگه و من لم یحکم بما انزل الله. اینا صیغه هاییه که حکمت از همین صیغه ها هست. و من لم یحکم، اینجا میگه لیحکم بین الناس. پس انبیا علیهم السلام حکمت میکردن، حکمت میکردن. رسول الله صلی الله علیه و سلم هم پیامبر بودن هم پادشاه بودن. بزرگترین امپراتورها به دست مسلمان ها مگر از بین نرفت؟ امپراتور فارس و روم، بزرگترین قدرت های جهان به دست مسلمان ها فتح نشد. خب این حکمته. مسلمان نمیتونه خود را از سیاست جدا کنه. قرآن عظیم الشان وقتی ما و شما بخوانیم بحث جهاد سیاسته، بحث حدود سیاسته، بحث قصاص سیاسته، دست قطشه سیاسته، النفس بالنفس سیاسته. اینا همه سیاسته. سیاست قرآنی مد نظر داشته باشیم، نه سیاست شیطانی. سیاست های امروزی سیاست شیطانی شده. مکر، حیله، فریب، کم، اینا امروز شده سیاست. نه خیر، سیاست قرآنی هست. خلفای راشدین چرا دوست داریم؟ ابوبکر و عمر و عثمان و علی چرا نسبت به همه صحابه امتیاز میدیم؟ به خاطر چی؟ چرا نسبت به همه صحابه اینا امتیاز دارن؟ چون سیاست را به دست گرفته بودن، حکمت و نظام را به دست داشتن. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه و حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت ابوبکر، اینها شخصیت هایی هستند که سیاست اسلامی و قرآنی در زمین خدا پیاده کرده بودند. پس بناهن از این آیه مبارکه کار انبیا علیهم السلام حکمت بود، حکمت میکردن، ولی حکمت دینی، اسلامی، قرآنی. پس باید خیلی متوجه باشیم جوانان ما سیاست مدار باشن، سیاست قرآنی داشته باشن. سیاست مداران کشور ما زمانی اینها کشور را میتوانند بسازن که از سیاست شیطانی بیاین به سیاست قرآنی. پس لیحکم بین الناس، لیحکم
صیغه کلمه حکمت از این گرفته شده سروران عزیز و بزرگوار.